در تاریخ ایران هر از گاهی داستان‌هایی از شجاعت و دلیری زنان شنیده می شود که نه تنها در خانه بلکه در میدان‌های نبرد هم حضور داشتند. یکی از همین رخدادها مربوط به جنگ چالدوران است. نبردی سرنوشت ساز میان صفویان و عثمانی‌ها که در سال 1514 میلادی رخ داد و نتیجه آن تأثیرات عمیقی بر تاریخ ایران داشت. به گفته مورخان ترک در این نبرد زنان ایرانی هم نقش غیر منتظری ایفا کردند. برخلاف تصوری که ما معمولاً از حضور زنان در تاریخ جنگ‌ها داریم، بسیاری از زنان ایرانی همراه با شوهرانشان در لباس نظامی به میدان جنگ رفتند. آنها زره بر تن کرده، کلاه خود بر سر گذاشته و با خفتان و شمشیر آماده نبرد شده بودند. این زنان نه تنها شجاعت داشتند بلکه با تصمیم آگاهانه و عزمی راسخ می‌خواستند سرنوشت و افتخار شوهران خود را در نبرد شریک شوند. در میان این زنان دو همسر شاه اسماعیل نیز بودند، بهروز خانم و تاجلی خانم. حضور آنها در میدان جنگ نشان دهنده آن است که در آن دوره حتی زنان سلطنتی نیز حاضر بودند برای دفاع از وطن و خانواده از امنیت و راحتی خود بگذرند. این مسئله وقتی اهمیت بیشتری پیدا می کند که بدانیم بسیاری از زنان دیگر هم به دست سربازان عثمانی اسیر شدند و برخی دیگر در میدان جنگ جان خود را از دست دادند. اما رفتار سلطان سلیم فرمانروای عثمانی نسبت به این زنان شجاع نیز جالب توجه است. او که فرمانده پیروز میدان بود نه تنها به اسیران و کشته شدگان احترام گذاشت بلکه به شجاعت و وطن پرستی آنها نیز اعتراف کرد. مورخان ترک و حتی مورخان خارجی مانند جیان فرانچسکو ساگردو، مورخ ایتالیایی، به صراحت نوشتند که سلیم دستور داد اجساد زنان کشته شده را با تشریفات نظامی دفن کنند. این احترام به دلیری زنان ایرانی نه تنها نشان دهنده نوعی اخلاق در میدان جنگ است بلکه حاکی از این است که شجاعت جنسیت نمی‌شناسد. جالب است که در آن زمان گفته میان مردم رایج بود که میگفتند شاه اسماعیل در واقع سپاهی از زنان شمشیرزن در اختیار دارد. جمعیتی حدود 10,000 نفر که در کنار مردان در صفوف نبرد حضور داشتند. این زنان با لباس نظامی و با شجاعت مثال زدنی همانند مردان جنگیدند و نامشان در تاریخ ماندگار شد. تصور کنید 10,000 زن در میدان نبرد با انگیزه دفاع از وطن و خانواده سلاح به دست گرفته و آماده مقابله با دشمن باشند. تصویری که قدرت، شجاعت و عزت انسانی را به وضوح به نمایش می‌گذارد. این داستان به ما یادآوری می‌کند که تاریخ فقط روایت مردان نبوده است. زنان نیز در بسیاری از لحظات سرنوشت ساز تاریخ نقش‌های حیاتی ایفا کردند، نقش‌هایی که گاهی نادیده گرفته شدند. حضور زنان در جنگ چالدوران نمونه‌ای بارز از این حقیقت است. زنان نه تنها همراه مردان بلکه در برخی موارد پیشگام و تأثیرگذارتر بودند. شجاعت آنها از یک سو بیانگر عشق و وفاداری به خانواده و سرزمینشان بود و از سوی دیگر به ما نشان می‌دهد که مفهوم قدرت و دلیری محدود به جنس خاصی نیست. در نهایت با اینکه ایران در جنگ چالدوران سخت‌ترین شکست تاریخ خود را متحمل شد، ولی یاد این زنان دلیر از بهروز خانم و تاجلی خانم گرفته تا هزاران زن ناشناس دیگر همواره باید در تاریخ ایران زنده بماند. آنها نه تنها همراهان شوهرانشان بودند بلکه با هر ضربه شمشیر و هر گام در میدان نبرد بخش مهمی از افتخار و غرور ملی را تشکیل دادند. داستان آنها به ما یادآوری می‌کند که شجاعت و دلیری گاهی در لباس زره و شمشیر جلوه می‌کند و گاهی در وفاداری به ارزش‌ها و دفاع از وطن.